بچه سلام، من مانی ویزارد هستم. به دنیای من خوش اومدید. میدونم شما راجع به افتر افکت میدونید و مهارت‌هایی هم دارید، اما بعضی از شما ممکنه بگید که افتر افکت چی است و چه کارایی انجام میده. درخواست‌های زیادی داشتم که دوست داشتن افتر افکت رو از پایه یاد بگیرن. این آموزش هم مقدمه ابتدایی برای کسایی که تازه میخوان شروع به آشنایی و کار کردن با افتر افکت بکنن. من با ساختن یک جلوه ویژه ساده از ابتدا تا انتها به شما یک نمای کلی از نحوه کارکرد ابزارها و رابطه‌های کاربری بهتون خواهم داد. جلوه‌های ویژه معمولا با قرار گرفتن تصاویر روی هم و ترکیب اونها با هم ایجاد میشه که به یک نتیجه نهایی واقعی یا حداقل ظاهری جالب میرسن. نرم افزارهای زیادی هستن که تو این فرایند به ما کمک میکنن که مهمترین و اصلی‌ترین اونها ادوبی افتر افکت که در حال حاضر تو صنعت فیلمسازی دنیا هم نقش اساسی داره. خب بریم ببینیم مراحل کار به چه صورته. قدم اول این که تصاویر، ویدیوها و تمام عناصر تصویریتون رو به برنامه وارد بکنیم. قدم دوم یک کامپوزیشن ایجاد میکنیم، تصاویرمون رو بهش اضافه میکنیم، افکت‌ها و تغییرات لازم رو انجام میدیم که اینا با هم به خوبی ترکیب بشن. قدم سوم و مرحله آخر هم خروجی گرفتنه، یعنی رندر کردن این فایلی که ما آماده کردیم. خب حالا به نرم افزار بریم و این مراحل رو با هم انجام بدیم. افتر افکت به چندین پنل مختلف تقسیم میشه. از منوی اصلی شروع میکنیم که در بالای پنجره برنامه قرار داره که با دستورات و گزینه‌های مختلف برای کنترل کامپوزیشن ها، لایه ها و سایر عناصر در پروژه به کار میره. در زیر منوی اصلی نوار ابزار هست که شامل تمام ابزارهای اصلی در دسترس شما برای کار روی تصاویره. ابزار سلکشن، کنترل دوربین، متن و دیگر ابزارها که بعداً مفصل راجع بهشون صحبت میکنیم. پنل بزرگ سمت چپ حاوی تب پروژکت، جایی که تمام تصاویر و ویدیوهایی که وارد برنامه میکنیم اینجا ظاهر میشه. میتونید اینجا با ایجاد پوشه‌های فایلاتون رو دسته‌بندی و مرتب کنید که توی پروژه‌های پیچیده‌تر خیلی کمکتون میکنه. قسمت کناری تب افکت کنترله که برای کنترل و تغییرات افکت‌ها استفاده میشه. پنل بعدی که در پایین تصویر میبینید پنل تایملاینه. تمام لایه‌ها رو در کامپوزیشن فعلی خودتون میبینید و تنظیمات اونها رو تغییر میدید. یه نوار افقی برای هر لایه میبینید که نشان دهنده مدت زمان لایه است که به صورت فیزیکی به شما نشون میده که لایه چه زمانی شروع و چه زمانی به پایان میرسه. با جابجایی خط تایملاین تصویر ویدیو توی پنجره پریویو میبینید. سمت راست تصویر چند تا پنل می‌بینیم. پنل اول پنل اینفو که موقعیت مکانی در برنامه رو نشون میده. آدیو، سطوح صدا رو می‌بینید و تنظیم می‌کنید. پریویو شامل تمام کنترل‌های پخشه. پنل بعدی که یکی از مهمترین پنل‌های پرکاربرد افکت اند پریست، به خاطر اینکه تمام افکت‌های موجود در افتر افکت توی این تبه. کاراکتر برای کنترل متن هاست. پنل بعدی که پایین قرار داره برای ترک کردن و تنظیم‌های مختلف به کار میره. حالا اگه تصادفاً پنلی رو بستین میتونین از منوی اصلی ویندوز اونو مجدد فعال کنیم. خب حالا این پروژه رو ببندیم و بریم سراغ کلیپ سفینه خودمون. یه پروژه جدید باز میکنیم. از منوی اصلی فایل، نیو پروژکت. حالا باید فیلم‌ها رو به افتر افکت وارد کنیم. برای این کار از چند طریق میتونیم انجام بدیم. اول از منوی اصلی فایل، ایمپورت، ویدیو رو وارد میکنیم. میتونید با دبل کلیک کردن در پنل پروژکت ویدیو رو وارد کنید و روش سوم با کشیدن و انداختن ویدیو توی پنل پروژکت. توی این مرحله باید یک کامپوزیشن جدید ایجاد کنیم. میتونید از دو روش استفاده کنیم. اول منوی اصلی کامپوزیشن نیو یا از شورتکات در پنل پروژکت اینجا با کلیک کردن یه پنجره جدید باز میشه که میتونیم اسم کامپوزیشن رو انتخاب بکنیم، فریم ریت و مدت زمان رو مشخص کنیم که من براش 30 ثانیه در نظر میگیرم، بعد اوکی میکنیم. کامپوزیشن جدید با اسم انتخابی ما توی پنل پروژکت اضافه میشه. توی تایملاین هم کامپوزیشن ما به نمایش در میاد. البته هنوز هیچ تصویری اینجا نمیبینید و پنجره نمایش سیاهه. به خاطر اینه که هنوز تصویر رو به کامپوزیشن اضافه نکردیم. اگر اتفاقی این پنجره رو هم بستین میتونید از پنل پروژکت با دبل کلیک کردن مجدد بازش کنید. برای اضافه کردن فیلم به کامپوزیشن فقط کافیه اونو بگیرین و توی کامپوزیشن بندازید. تا الان تونستیم یک لایه جدید رو توی کامپوزیشنمون اضافه کنیم.
همونطور که میبینید تصویر ویدیو نمایش داده میشه. با جابجایی خط زمانی در طول زمان ویدیو حرکت میکنیم. با زدن کلید اسپیس ویدیو نمایش داده میشه و با دوباره زدن اسپیس پخش فیلم متوقف میشه. خب حالا بیایم ویدیوهای دیگه هم اضافه بکنیم. اگه نمیتونید تصویر جدید رو ببینید، لایه شما زیر لایه اصلی رفته و باید این تصویر رو در بالای لایه زمینه قرار بدید. حالا میتونید ببینیدش. خب این تصویر آتیشه، سایز بزرگی هم داره. با رفتن روی مربع‌های دور تصویر کلیک کردن و نگه داشتنش میتونید سایز اون رو تغییر بدین و به اندازه دلخواهتون در بیارین. روی نوار افقی لایه میریم و زمان شروع آتیش رو تصویر جابجا میکنیم تا به نقطه شروع مورد نظر ما برسه. میتونید با کلیک روی تصویر و نگه داشتن کلیک اونو جابجا بکنید. مثلا من میخوام آتیش رو توی پیاده رو داشته باشم. حالا باید این سیاهی رو از آتیش حذف کنیم. برای این کار از ستون مود منو اون رو باز میکنیم. اگه نمیتونید گزینه‌ها رو ببینید میتونید تاگل سویچ رو بزنید. حالا ببینید از منوی باز شده اد رو انتخاب میکنیم. خب خط زمانی رو یکم تغییر میدیم تا تصویر رو ببینیم. خیلی باحال شد. خب اینجا ویدیو زمینه ما تموم میشه. باید کامپوزیشنمون رو تا انتها ببندیم. به این صورت توی تایملاین منطقه نمایش رو کوتاه میکنیم. حالا با کلیک راست روی این قسمت از منو گزینه تریم کامپ ورک آریا رو انتخاب میکنیم تا فقط منطقه کار ما نمایش داده بشه. خب بریم سراغ سفینه و اونو به کامپوزیشنمون اضافه بکنیم. یه نکته بگم، بعضی از فوتیج ها مثل آتیش با زمینه سیاه هستن که باید سیاهی اونو حذف کنیم، ولی بعضی فوتیج ها هم مثل سفینه خودشون زمینه سیاهو ندارن. حالا شروع حرکت سفینه رو هم تنظیم میکنیم. میتونیم با واکنشی که داره فرار میکنه اینا رو با هم مچ کنیم. با زدن کلید اسپیس فیلمو میذاریم تو حالت پخش که ببینیم به درستی با هم مچ شدن یا نه. خب الان به صورت تکنیکی کار ما تموم شده. میتونیم هم رندر بگیریم، ولی میخوام کمی جذابتر بشه. آتیش رو بهش اضافه میکنم که مثلا بعد از سقوط آتیش گرفته. تصویر آتیش رو میگیرم توی کامپوزیشن بالای لایه رهاش میکنم. اندازش رو تغییر میدم و به جایی که میخوام میبرم به نقطه که میخوام جابجاش میکنم. زمین سیاهش رو حذف میکنم. حالا میخوام یکم تصویر آتیش واقعی تر بشه. یه افکت بهش اضافه میکنم. کوروس از پنل افکت سرچ میکنم، روی لایه میندازم، توی تب افکت کنترل تنظیماتش رو تغییر میدم تا به نتیجه مورد نظرم برسه. خب حالا یکم جذاب تر شد. خب الان باید تصویر آتیش رو بذارم بعد از سقوط سفینه، یعنی از بعد از سقوط شروع کنه آتیش گرفتن. با رفتن به ابتدای لایه کلیک کنین و بکشین و اونو تا زمان شروع تا نقطه سقوط کوتاهش بکنین. خب بهترش فقط روی لایه سفینه است که روی دودم اومده که این خیلی غیر طبیعیه. من لایه آتیشو زیر لایه سفینه میبرم اینجوری تا طبیعی تر بشه. حالا شد. شما میتونید با کلیک روی این قسمت تیک افکت رو خاموش روشن بکنید که تاثیر افکت رو روی لایه‌تون ببین. خب اینجا دیگه کار ما توی مرحله تموم شده، ولی شما میتونید لایه ها و افکت های بیشتری هم اضافه بکنید و صحنه رو اونجوری که دوست دارین بچینید. توی این مرحله باید پروژه‌مون رو رندر کنیم تا ویدیو نهایی رو به صورت یک فیلم داشته باشیم. برای این کار از منو اصلی کامپوزیشن اد تو رندر کیو پنجره مربوطه باز میشه. خب گزینه‌هاشو با هم بررسی می‌کنیم. رندر ستینگ که ما روی پیش‌فرض اون رو رها می‌کنیم که خودش روی بست ستینگه. توی قسمت آوتپوت روی گزینه آبی میزنیم تا پنجره تنظیماتش باز باشه. فرمت خروجی رو روی کویک تایم میذاریم. ویدیو آوتپوت رو پیش‌فرض میذاریم. سایز تصویرم که در حالت عادی خاموشه، نمیتونیم تغییرش بدیم، کاری بهشون نداریم. خب اوکی میکنیم. قسمت آوتپوت تو محلی که ویدیومون رو میخوایم ذخیره بکنیم و انتخاب بکنیم.
حالا سیو رو میزنیم و در نهایت روی رندر کلیک میکنیم. بنا به سرعت سیستمتون و حجم پروژه زمان رندر متفاوته. صبر میکنیم تا تموم بشه. حالا بریم سراغ ویدیو نهایی که رندر کردیم و با هم ببینیم. خب تونستیم به خوبی با هم تصاویر رو با هم ترکیب کنیم. شما افکت های صدا هم بذارین روش که خیلی جذاب تر بشه. من یه آدرس سایت این پایین گذاشتم که شما میتونید برین توش فوتیج ها و افکت ها رو به صورت رایگان دانلود بکنید. خب بهتون تبریک میگم، شما تونستین اولین کلیپ با جلوه‌های ویژه خودتون رو بسازید. من یک مجموعه چند قسمتی آموزش مقدماتی رو براتون آماده کردم که بتونین مراحل آشنایی و کار کردن اولیه با نرم افزار رو یاد بگیریم. بعد میریم سراغ دوره متوسطه. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. هر نظری، پیشنهاد و سوالی هم دارید میتونین پایین کامنت بذارید. حتما سابسکرایب کنین، منتظر ویدیو جدیدمون باشین. تا ویدیو بعدی، see you.